شنیدی میگن یه ریگی به کفشش هست؟ بیا داستانش واسون تعریف کنم. توی سرزمین خیلی دور یه وزیر لایق زندگی میکرده به اسم سنجر. کشور سنجر اینا سالها بوده که با کشور همسایه‌شون داشتن میجنگیدن. بعد سالها نتیجه برای میشه که صلح کنن. پادشاه کشور مقابل یه کاروان پر از پیشکش و هدیه میفرسته تو کشور سنجر اینا. زمانی که سربازاشون میرسن، سنجر میبینه که اینا لنگ لنگ میزنن موقعی که دارن راه میرن. بهشون میگه که شما چرا اینجوری راه میرید؟ اونا میگن ما وقتی که داشتیم میومدیم از صحرا و بیابونای زیادی رد شدیم. باز همین کفشمون پر از شن و ریگ بیابونه. باز همینه که ما لنگ میزنیم. سنجر شکش برطرف نشد و تازه بیشتر هم شد. زمانی که سربازا میخواستن برن پیشکش به پادشاه بدن، سنجر دستور میده که همشونو بگردن. همه رو میگردن و هیچی پیدا نمیکنن. سنجر میفهمه که اینا تو کفشاشون سلاح قائم کردن. دستور میده که شما باید کفشاتون رو در بیارید. ما رسم داریم هر کسی که میخواد پادشاهمون رو ببینه حتما باید کفشش رو در بیاره. اونم انکار میکنن و این اصرار میکنن. بالاخره کفشاشون رو در میارن، سلاح‌ها رو پیدا میکنن، همشون رو زندانی میکنن. از اون موقع به بعدم هر کسی که یه حقیقتی رو قایم میکنه همه بهش شک دارن میگن یه ریگی به کفشش هست. قراره هر روز داستان کوتاه واسط تعریف کنم، پس حتما منو دنبال